İbn Abbas'ın öğrencisi مجاهد شاگرد ابن عباس طاغوت چی از گفته شرح داد. Tağut طاغوت insanların شخصی است که او خود را حکم میگذارد غیر الله و حکم میکند در بین مردم. insanların işini elinde bulunduran yöneticilerdir. Tağut طاغوت شخصی است که او خود را حکم میگذارد غیر الله و حکم میکند در بین مردم. Biliyorsunuz kardeşim. بدانید برادرها، مسلمان در حیاتش با مشکلات و دشواری ها روبرو می شود. veyahut da bir problem. چطور این مشکلات را حل می کند؟ تنها در اساس قانون های الله. Allah'ın hükümlerine göre çözer. و غیر این حکم چیز دیگری ممکن نیست برای مسلمان. Yani میگه ما با تو شرطنامه بستیم، بعد شرطنامه بحث پیدا شد. bir anlaşmazlığa düştük. Bunu neye göre çözeceğiz? میریم به درگاه سودی محلی و مراجعت میکنیم به او. نه، تو مسلمان هستی. Sen İslam dininden از بس که تو مسلمان هستی تو میتونی مراجعت کنی تنها به حکم الله. olan Allah'tır. اگر تو مراجعت کنی به حکم غیر نازل کرده ای الله، تو وی را همچون اله قرار میدهی. Onu Allah'ın dışında kendine ilah, قرار میدی همچون اله غیر الله، طاغوتی که پرستش میکنند. olursun ve bu seninle İslam dini این میان تو و اسلام بودگی رابطه را میشکند. یک گروه آدمان هستند که میگویند ما به الله و به محمد ایمان داریم و همچون ایمان داریم به آن چیزی که نازل شد پیش از محمد، به عیسی و موسی و ابراهیم، بر همشون ایمان داریم. لیکن الله میگوید که آنها تنها فکر میکنند که ایمان آوردند. در اصل آنها حقیقتا ایمان نآوردند، بلکه فکر میکنند که مؤمن هستند. پروردگار تو به تو چی امر کرد؟ کفر آوردن به طاغوت و رو گرداندن از او. اگر تو این امر الله را اجرا نکنی، نوبسته از آن که چند قدر دعوا کنی که ایمان آوردی. چگونه که در ما میگویند با 5 باز 5 را علاوه کن. حتی بگویی که به الله و به همه پیامبرانش ایمان آوردم، در نزد الله تو تنها فکر میکنی که ایمان آوردی. هر کسی که میگذارد قانونهایی را که غیر قانون الله و پیامبر او، چه محکمه سود باشد یا حاکم باشد یا رئیس محله باشد، عرف و عادت باشد، فرق ندارد. اگر آن حکم کند در بین مردم به غیر قانون الله، Bunlar insanların arasında hükmediyorsa الله آنها را طاغوت گفت. isimlendiriyor و کسانی که به آنها مراجعت میکند و میخواهد که آنها را حکم کند و همچون او را عبادت کرده علاقه با الله بوده را میکند. insanlar olaraktan isimlendiriyor. طاغوت ضد الله برآمده از حدش گذشتگی هر شخص. Allah'a karşı haddini aşan her şeydir. İster طاغوت به زوری مجبور میکند که او را عبادت کنند، یعنی مجبور میکند که او را پرستش کنند. یا که طاغوت مجبور نمیکند، لیکن انسان ها به اراده خود او را عبادت میکند. بگذار این شیطان باشد هم یا انسان bu insan olsun. یا که ister درخت Allah olsun, ister یا که taş olsun سنگ، diyor İmam فرق Hatip. ندارد گفت امام طبری. Allah'a karşı هر کسی که ضد قانونهای الله میبراید و قبول نمیکند او را، وی برای ما طاغوت است. bizim için tağuttur diyor. Tağut طاغوت kulun در نزد الله از حدش گذشتگی هر شخص. her şeydir. Bu کسی است که عبادت میکند غیر الله را، کسی است که طاعت میکند غیر الله را، veya Allah'ın dışında یا کسی را که همچون پیشوا تعیین کرده به جای الله او را اطاعت میکند. olabilir.